یکی دیگه از بخش‌های خیلی مهم نرم افزار آلیاس مارکینگ منیوها هستن. برای دسترسی به مارکینگ منیوها کنترل و شیفت رو نگه می‌داریم و کلید چپ وسط یا راست موس رو میزنیم که هر کدوم از اینها یک مارکینگ منیو جدا رو برای ما باز میکنه. در ضمن ما میتونیم توی هر کدوم از این مارکینگ منیوها ابزارهایی که خودمون میخوایم رو بذاریم و اونها رو شخصی سازی کنیم. برای اولین بار که شما از مارکینگ منیو استفاده کنید، ممکنه چیزی که میبینید با اینی که من دارم متفاوت باشه. و دلیلش هم اینه که من ابزارهایی که زیاد استفاده میکردم رو اومدم توی این سه تا منو چیدم. ما میتونیم مارکینگ منیوها رو خیلی راحت ادیت کنیم. میریم توی پریفرنسز قسمت مارکینگ منیو و میتونیم از دیفالت خود نرم افزار استفاده کنیم یا از پریست هایی که خودشون گذاشتن. همینطور میتونیم اونها رو ایمپورت یا اکسپورت کنیم. برای ادیت کردنش هم از گزینه آخر استفاده میکنیم، مارکینگ منیو ادیتور. این پنجره برامون باز میشه که ما میتونیم کلید چپ، کلید وسط و کلید راست موس رو شخصی سازی کنیم. هر دستوری که خواستید رو مستقیم میتونید از پلت به این قسمت اضافه کنید. با میدل کلیک و درگ اند دراپ کردن میتونیم اونو به مارکینگ منیو مورد نظرمون اضافه کنیم. آیتم هایی که اون پایین گذاشتیم رو میتونیم به آیتم های اصلی تبدیل کنیم. این بار هم از میدل کلیک موس استفاده میکنم و ابزارها رو با ابزارهای قسمت بالا جایگزین میکنم. بعد از اینکه این کارا رو انجام دادید میتونید این پریست رو به عنوان یک پریست کاستوم سیو کنید. میتونید براش اسم جدید تعیین کنید و اون رو سیو کنید. مارکینگ منیوها به ما اجازه میدن که به ابزارهای خیلی پرکاربرد راحت‌تر و سریع‌تر دسترسی داشته باشیم و نیاز نباشه که هر بار به شلف یا به قسمت پلت مراجعه کنیم. برای دسترسی به منوی هاتکی ها میریم توی پریفرنسز و هاتکی منیو ادیتور رو باز میکنیم. اینجا میتونیم برای تک تک ابزارهایی که داریم یه شورتکات تعیین کنیم و با اون شورتکات خیلی سریعتر به اون ابزار دست پیدا کنیم. برای مثال من میتونم بیام تب پلت رو باز کنم و برای هر کدوم از ابزارهایی که توی پلت سمت راست داریم یه شورتکات تعیین کنم. در ضمن میتونید اسم ابزار مورد نظرتون رو توی قسمت بالا سرچ کنید تا راحت‌تر پیداش کنید. در ضمن اگر که شورتکاتی که انتخاب میکنید توسط ابزار دیگه اشغال شده باشه، قبل از تایید شدنش بهتون اخطار میده. این هم از مبحث مارکینگ منیو و هاتکی ها. جلسه آینده میخوایم لیرز و ویزیبیلیتی رو بررسی کنیم. امیدوارم که این مبحث براتون مفید بوده باشه.